سلام و درود، با شما هستم با ادامه دوره طراحی پلن معاملاتی و قصد دارم در این ویدیو و در این قسمت در خصوص با مواردی و مورد دیگه ای صحبت بکنم که مربوط میشه به اجرای پلن بهتر. کلا این سری ویدیوها هر قسمت قراره که پرداخته بشه به یک نکته‌ای که شما باید در پلن معاملاتیتون لحاظش بکنید، رعایتش بکنید و در موردش فکر بکنید و هر فرد در خصوص این مواردی که طی ویدیوها گفته میشه خروجی مستقلی داره و اینجوری میشه که هر فرد پلن شخصی خودش رو میسازه و اون جوری پلن رو طراحی میکنه که برای خودش راحت تر باشه. در زندگی تریدری، در نحوه اجرای استراتژی و در زمانی که شما شغل تریدری رو دارید یه سری اتفاقا براتون میفته و من هم به عنوان یک تریدر طی این سالها یه سری تجربیات کسب کردم و احساس کردم این موارد مهمی هستن و بایستی بهشون پرداخته بشه. همین دیروز بود که یه اتفاق افتاد در مورد با همین موضوعی که میخوام در موردش صحبت بکنم، که موضوعی که اتفاق میفته و بارها دیده میشه این هستش که افرادی که دارن ترید میکنن و تازه کار هستن یا قدیمی ترها هم این اتفاق براشون میفته، خیلی دوست دارن به صورت جمعی فعالیت ترید رو انجام بدن. یعنی کاری که باز در بیرون کار درستیه، فعالیت درستیه که شما وقتی میخواید یک بیزینسی رو انجام بدید، یک شغلی رو میخواید انجام بدید، گروهی شاید خروجی بهتری بگیرید، ولی در ترید این قضیه معکوس عمل میکنه. موردی که توی پلن معاملاتی باید در موردش چند بند نوشته بشه و بهش توجه بشه، باز هم شاید نادیده میگیرن خیلی ها این مورد رو و باعث ضرر میشه، ضرری که هیچ موقع شاید نفهمن که از کجا نشأت میگیره، از کجا سرچشمه میگیره. توی شغل‌های دیگه شما وقتی میخواید یک کمپانی رو استارت بزنید، میخواید یک استارتاپی رو بالا بیارید، وقتی میخواید یک شرکتی رو بزنید، یک ایده ای رو دارید، وقتی میرید با دوستتون شروع میکنید به صحبت کردن، وقتی شروع میکنید کار کردن با افراد دیگه، قطع به یقین مسیرتون کوتاه‌تر میشه، قطع به یقین موفق‌تر میتونید عمل بکنید، قطع به یقین میتونید کارمندهای مختلفی بگیرید برای اینکه کارتون سبک بشه و فعالیتتون بهتر رشد بکنه. این ماتریکس شاید توی ذهن ما چیده شده که توی هر فعالیت شغلی ما اگر یک فردی کنار خودمون داشته باشیم این فرد میتونه کمک بکنه. میگم همین دیروز بود که دو تا عزیز برای مشاوره پیش من اومدن، یه آقای دکتر و یه مهندسی که جفتشون هم مکانیک خونده بودن و اولین موردی که من خدمتشون گفتم اینه که شما نمیتونید در کنار هم کار بکنید و روی همدیگه نویز میندازید و از همه بدتر اینه که رو همدیگه حساب کرده بودن. توی ترید این قضیه باعث میشه که در بلند مدت شما نتیجه نگیرید و من خودم بابت این که این تجربه رو کسب بکنم ماه‌ها از عمرم رو هزینه کردم و یه دیدگاهی داشتم، دیدگاه تیم ترید داشتم، دیدگاه ترید دست جمعی داشتم، حتی این قضیه رو 1 سال اجرا کردم، ورکشاپ داشتیم ما و صحبت‌هایی که داره میشه پایه اساس دیتا علمی داره. من این کار رو انجام دادم توی مجموعه‌های مختلف با تعداد نفرات بالا و دفعات زیاد. من یه چیزی حدود نزدیک به 2 سال توی یک مجموعه هر هفته لایو ترید داشتم، به صورت جمعی میشستیم کنار هم ترید میکرد و این کار به شدت اشتباه و نویزهای خیلی زیادی رو ایجاد میکنه. البته که یه سری خوبی ها هم داره که سعی میکنم در موردشون یه اشاراتی داشته باشم. در مورد با این موضوع اسلایدی آماده کردم که اجازه بدید از رو براتون بخونم. ترید یک شغل هست که هنوز در جامعه امروزی تازگی خود را دارد. البته در مورد با جامعه امروزی منظورم ایران هستش، وگرنه توی دنیا به عنوان یک شغل سالهای سال هستش که وجود داره، ولی توی ایران هنوز اون جایی که باید باشه، اون جایگاهی که باید داشته باشه رو شاید پیدا نکرده و افکار عمومی مقدار آشنا نیست با فعالیت ترید. بدیهی هستش که در شغل‌های دیگر حریم شخصی رعایت می شود.
به طور مثال شما از یک کاسه در خصوص گردش حساب، میزان سوددهی یا میزان سرمایه‌اش سوال نمیپرسید، یا اگر به اشتباه این سوال رو انجام دهید و بپرسید آن پاسخ نخواهد داد. در نتیجه ترید و ترید هم به عنوان یک شغل و یک بیزینس امروزی از این قانون جدا نیست. نه تنها شما نباید در خصوص فعالیت‌های ترید دیگران سوال بپرسید، بلکه در خصوص جزئیات کارتان پرسیده می شود دلیلی برای پاسخ دادن نیست. دیده شده برای بسیاری موارد فرد معامله‌گر در جمع‌ها بدون آنکه کسی از آن سوال بپرسد خود شروع به فاش کردن اطلاعات شخصی کرده که کار اشتباهی هستش. ببینید باز هم من ریشه یابی کردم در مورد با یک موضوع روانشناسی در ترید دارم صحبت میکنم که مربوط میشه به پلن معاملاتی و اجرای پلن معاملاتی و میتونه باعث ضرر شما بشه، ولی شما سالهای سال بگذره و نتونید متوجه بشید که این ضرر از کجا میاد. و من همونجور که خدمتتون گفتم تک به تک میپردازیم به مواردی که مهم هستش. بدیهیه شما توی هر شغلی که وجود داشته باشه و افرادی که توی جامعه در حال زندگی کردن هستن، چه افراد کارمند چه افراد کاسب، زیاد مرسوم نیست که وقتی توی یک جمعی اتفاق میفته، حتی جمع‌های 2 نفره، در خصوص با شغل خودش بیاد صحبت بکنه و ریز قضایایی که داره توی شغلش اتفاق میفته رو بیان بکنه. این قضیه اتفاقات بدی رو به همراه داره که الان به چند تاشون اشاره میکنم. مثل این میمونه که شما یک فامیلی دارید طلا فروشه و شما هیچ موقع نمیپرسید تو ویترینت چقدر طلا داری، طلاهاتو کجا نگه میداری، طلاهاتو چند خریدی، چقدر ماهیانه برات میمونه و از این قبیل صحبت‌ها و سوالا. یا بدتر از اون، یه روز در میون بهش زنگ بزنی بگی که امروز چقدر فروختی. این کار تو شغلای دیگه اتفاق نمیفته و کار به شدت زشتیه توی فرهنگ ما و ما هیچ موقع نمیایم بپرسیم که الان تو حساب چقدر داری، نمیدونم امروز چقدر فروختی، امروز چقدر کار کردی، یا امروز تو شرکت برای چه اتفاقی افتاد و از این قبیل صحبتایی که هستش. توی ترید این قضیه معکوسه، یعنی آدم‌ها خیلی راحت به خودشون اجازه میدن به خصوصی ترین نقاط معامله‌گری ورود بکنن، به خاطر اینکه همونجور که گفتم هنوز تو جامعه ایرانی جا نیفتاده که ترید هم یه شغله و هیچ استثنایی در این خصوص نداره که حریم شخصی رو تریدر برای خودش باید تعریف کنه و بسازه. اینکه من امروز ترید کردم یا نکردم اصلا نباید پاسخ داده بشه و من که خودم حالا به عنوان یک معامله‌گر هستم بارها و بارها و بارها این سوال از من پرسیده میشه از دوستان و آشنایان که به محض اینکه بعد از فعالیت کاریم میرم در کنار دوستام، در کنار افراد دیگه قرار میگیرم، امروز ترید کردی نکردی، چی ترید کردی، یورو رو لانگ گرفتی، شورت گرفتی، خبر رو چی کار کردی، این قبیل سوال ها یه مقدار شخصیه. یعنی بهتره که شما یه جورایی تفره برید از پاسخ دادنشون و من همیشه این کار رو میکنم تا فردی که مقابلم هست بعد از یک مدتی متوجه بشه که نباید این سوالا رو از من بپرسه. از این قبیل سوال ها که آیا بیت کوین داری؟ بیت کوین تو کجا نگه می‌داری؟ چقدر بیت کوین داری؟ اصلا اتریوم هم داری؟ کریپتو کار میکنی؟ نمیکنی؟ صرافیت چیه؟ این سوالا خیلی برای شما آشناست و الان احتمالاً تو ذهنتون دارید به این فکر میکنید که خب این سوالا که اصلا ایرادی نداره، ما خیلی راحت این سوالا رو میپرسیم و این سوالا خیلی راحت از ما پرسیده میشه، در حالی که این سوالها بار منفی برای شما ایجاد میکنه و الان بهتون میگم چرا و چه اتفاقهایی رخ میده. از اون بدتر، حالا این سوالها و این صحبته که اونقدری مشکل ساز نمیشه، از اون بدتر فعالیت های تریدی دور همیه. این که خدایی نکرده یه تریدر میاد یه فرد دومی هم کنارش وای میسته و فاجعه اینجا اتفاق میفته که نظر میده و من بارها و بارها این قضیه رو دیدم و برام یک صحنه کاملا آشنایی که
حالا من تو مثالم 2 نفر رو میگم، ولی من بارها دیدم که دوستان تریدر من جمع میشن در کنار هم و شروع میکنن به ترید کردن و انگار که بازی فوتباله. فردی که پشت سیستم نشسته یه فعالیتی رو انجام میده، از پشت 10 نفر نظر میدن: اینجا نباید ورود میکردی، دیر ورود کردی، زود رفتی، حجمتو زیاد کن، حجمتو کم کن. یعنی از پشت 10 نفر دارن نظر میدن: ای بابا تو لاین گرفتی، من همین الان شورت کردم، نمیدونم حالا که تو خریدی بازار حتما میریزه، من شد. یعنی انقدر نویز میاد روی آدم، روی اون فرد به هیچ عنوان نمیتونه کارشو درست انجام بده و حتی اگر کارشو درست انجام بده شانسیه. من مقصود کلامم قرار هستش که توی این قسمت در خصوص حریم شخصی تریدر صحبت بکنیم که این باید در پلن معاملاتی شما تعریف بشه و اگر تعریف نشه و به این قضیه آگاه نباشید شما به ضرر کشیده میشید. این که ما حق نداریم اگر قرار مسافرتی بریم، من میدونم قرار 10 روز باشم برم یک شهر دیگه، یک کشور دیگه و اونجا قراره حالا به طور مثال مهمون یک فرد دیگه بشم، اینکه لپتاپمو باز بکنم، سیستممو باز بکنم، اون فردم ترید و بلد باشه، بشینه کنار من، حالا به عنوان هر چیزی، به عنوانی که تو اون چند روز یاد بگیره، یه حالا آموزشی هم براش باشه. این کارا کارهای سمیه، این کارا کارهایی هستش که شما رو از گرفتن سود مستمر دور میکنه. بله شما اگر قصد دارید برید مسافرت، میتونید توی یه جای امنی، یک جای خلوتی از صاحب خونه، اگر حالا هتل نمیرید یا جای شخصی برای خودتون ندارید، من دارم مثالی رو میزنم که شما با یک جمعی میرید مسافرت و حالا فرض بکنید یا خونه برای شما هست یا خونه برای شما نیست، یک فضایی رو اختصاص میدید برای اینکه روزانه 2 ساعت 3 ساعت حالا بخواید یک فعالیت رو انجام بدید، تریدی انجام بدید که باز هم بهتر انجام نشه. ولی اگر مجبور بودید روزانه 2 ساعت 3 ساعت که اصلا مهم نیست اون فضا چقدر بزرگ باشه، فقط کافیه که یه لپتاپ باشه و شما بتونید اون تمرکز رو داشته باشید. میتونید به افرادی که هستن اعلام بکنید، خواهش بکنید که من در طول روز باید بین ساعت 1 تا 4 عصر تنها باشم، نیاز دارم که کسی نیاد سمتم تا من بتونم فعالیت خودم رو انجام بدم. من بارها این کار رو کردم و نزدیکان من این قضیه رو کاملا بهشون واقف هستن که زمانی که من یک فعالیت دارم انجام میدم، حالا تو جمع نیستم، خودشون فعالیت های خودشون رو انجام میدم، بعد از اینکه من کارم تموم شد برمیگردم و از فضایی که اومدم استفاده میکنم. اینجوری نیستش که کسی بخواد بیاد در کنار من ترید کردن من رو ببینه، حتی اگر ترید من موفق باشه اینم ضرردهه و من این قضیه رو تجربه کردم که من توی یک مثال یک ریوارد 9 گرفتم و ریوارد 9 برای من و اون استراتژی ریوارد معمولی بود، یعنی یک چیزی بود که خب من به صورت نرمال اون ترید رو میگرفتم هر روز. ولی وقتی یک فردی اومد کنار من وایساد و خیلی به به چه چه کرد، تعریف کرد، زحمت کشید، لطف کرد که گفت تو تریدر خیلی خوبی هستی، من تا حالا ندیده بودم کسی به صورت لایو جلوی من ریوارد 9 بگیره و تو میبینم که با چه تمرکزی نشستی و هول نمیشی، این برای من خیلی جذابه. همین حرفی که زده میشه شاید بتونه من رو تغییر بده تا احساس بکنم که این ریوارد 9 زیاده و تو دفعات بعد این حرف رو من تأثیر بذاره و من نتونم دیگه تا ریوارد 9 نگه دارم پوزیشنم. یا برعکس اگر من 2 تا ضرر پشت سر هم داشته باشم، وقتی تنها هم استرس ندارم، سوم معاملم هم بر اساس پلن معاملاتیم یا پلن مدیریت سرمایه‌ام میتونم شروع بکنم. ولی وقتی یک فرد دیگه حتی اگر صحبت نکنید کنار من باشه، من همش تو ذهنم دارم به این فکر میکنم که این الان کنار من نشست، متوجه شد که من 2 تا استاپ خوردم و اگر ترید سومم استاپ بخوره خیلی بد میشه، آبروی من میره و کاملا تمرکزه از دست رفته. همش دارم به این فکر میکنم که من کنار این نباید دیگه ضرر بکنم.
هزار تا مثال میتونم بزنم. هم در خصوص مسافرت گفتم، هم در خصوص با ترید جمعی گفتم که متاسفانه این گیم انگار مثلا نشستن دارن با هم دیگه بازی فوتبال میکنن که 5 نفر 4 نفر 3 نفر میشینن کنار هم و شروع میکنن به پوزیشن گرفتن و این کار اصلا کار منطقی، اصولی و درستی نیست. من خدمتتون گفتم یه چیزی حدود 2 سال من هر هفته ورکشاپ داشتم، فیلماشو، ویدیوهاشو، عکساشو، همه چیش موجوده. تعداد نفراتی که شرکت میکردن هم خیلی بالا بود. من توی اون ورکشاپ ها کاری که میکردم در خصوص با تکنیک های مهارتی اجرایی ترید صحبت میکردم. یعنی بعد از چند جلسه متوجه شدم که اینجا قرار نیستش که کسی بیاد ترید بکنه، چون اتفاقی که میفته توی ورکشاپ ها همه می اومدن برای اینکه خودشونو به دیگران ثابت بکنن. این اتفاق خیلی بد بود و من متوجه شدم بعد از یه مدت که فردی که میاد داخل ورکشاپ گارد داره تا خودشو ثابت بکنه تریدر بهتری از بغلی خودش و این باعث میشه که یک رقابتی پیش بیاد و وقتی که یه نفر سود میکرد توی ورکشاپ داد میزد میگفت 2% گرفتم 3% گرفتم و بقیه فومو بهشون دست میداد. این اتفاق خیلی میتونه مضر باشه برای شما. اجازه بدید یکی دو تا مثال دیگه هم خدمتتون بزنم. بعد از قضیه ورکشاپ من یه چیزی حدود 1 سال باز هم با یک تیمی کار کردم که تیم خیلی قوی بود، تیمی بود که از چند تا تریدر خیلی خوب ساخته شده بود و من این تیم رو می‌بردم جلو. باز هم تجربیات به شدت مفیدی برای من داشت این قضیه، ولی بازم متوجه شدم که به هر حال با اینکه استراتژیمون یکی بود، با اینکه اکانت ثابت بود، یعنی همه روی یک اکانت بودن، استراتژی ثابت بود، همه چی ثابت بود، فقط صرف این که بخوایم کاور بکنیم همدیگر رو در ساعات مختلف، هر کسی یه فعالیت خاصی رو روی اکانت انجام میداد، باز هم راندمان نداشتیم. و خیلی برای من جالب بود این قضیه که هر فردی برای اینکه وارد بشه به این تیم تریدی که ساخته بودم باید یه آزمونی میدادش. آزمون هم شبیه به آزمون پراپ بود که بالاخره یه فیلتری داشته باشیم برای ورود به تیم و همه اون آزمون رو پاس کرده بودن، همه تریدرهای قهاری بودن، ولی وقتی که اجرا اتفاق میافتاد همه میریختن به هم. دقیقاً به خاطر اینه که تمرکز وجود نداره دیگه. و این صحبتی هم که در مورد با 2 فردی میکردم که هفته دیروز داشتیم با هم صحبت میکردیم توی جلسه، من متوجه شدم که یکیشون کاملا تکیه کرده به فرد دیگه که منتظره که مثلا اونی که سواد بیشتری داره که دکتر بود، دکترای مکانیک داشتن ایشون، این قضیه رو فرا بگیره و اون یکی عزیز استفاده بکنه در کنار فرد دوست خودش، استفاده بکنه، با هم کار بکنن. این با هم کار کردنه تو فضای ترید اتفاق نمیفته. شما هر شکل و هر شمایلی که فکرشو بکنید غیر قابل اجرا هستش و بهتون پیشنهاد میکنم که این قضیه رو خیلی سفت، خیلی محکم توی پلن معاملاتیتون به صورت یه سری خط قرمزا قید بکنید که اگر فردی اومد وارد فضای تریدی من شد، من دیگه ترید نمی کنم. و برای خودتون یه سری نکات بنویسید که اگر این اتفاق افتاد پوزیشن رو میبندم، خاموش میکنم، میام بیرون. اگر این اتفاق افتاد نمیدونم، کارو کنار میذارم. من بهتون گفتم که خب توی شغلای دیگه هیچ کس نمیاد از تکنیک های خودش صحبت بکنه. خب خیلی طبیعیه. یک تاجر هیچ موقع نمیاد بگه که آره من میرم از گمرک جنوب مثلا لباس وارد میکنم از امارات یا کالایی رو وارد میکنم، انقدر مالیات میدم، انقدر فلان میدم و میام تو بازار فلان میفروشم. هیچ کس در مورد با فوت خودش صحبت نمیکنه. و باز هم صحبت کردن در مورد با استراتژی شخصی، صحبت کردن در مورد با میزان سود، میزان پروفیت و خروجی های ترید متفاوت هست. الان بهتون میگم چرا باز این اتفاق
میتونه مضر باشه. ببینید اگر شما بیاید توی یک فضای دوستانه یا توی یک فضای آشنایی که هست، بیاد بگید که من مثلا بیت کوین دارم، یه چیز کاملا طبیعی، 2 تا بیت کوین دارم، من 2 تا بیت کوین دارم و اینو مثلا 50 نفر میدونن. حالا این 50 نفر از اقوام من هستن که من مجبوراً ماهی یک بار اینا رو میبینم و شما دفعه بعدی که وارد این جمع بشید و فکر بکنید که بیت کوین، شما بیت کوین خریدید $60,000، همین الان بیت کوین $120,000 فکر میکنم یک سقف تاریخی زد. به محض اینکه وارد جمع میشید، اولین چیزی که کل جمع بهتون میگن چیه؟ یه لحظه فکر بکنید. شما فکر کنید که همه میدونن که شما بیت کویناتون رو تو 60,000 خریدید، الان هم بیت کوین 120. شما وارد جمع شدید، 2 تا بیت کوین هم دارید. چی میگن؟ مبارکه، ماشاءالله، پول 2 برابر شد، الان میخوای چی کار بکنی؟ نمیدونم. حالا اگر شوخی هم با شما داشته باشن، این سه شوخی هم باهاتون میکنن دیگه، نمیدونم شینی بده و هزار تا صحبتی که شما خودت میتونی حدس بزنی. یعنی فقط از شما چی میدونن؟ این که شما 2 تا بیت کوین دارید و بیت کویناتون رو تو عدد 60,000 خریدید. بذارید چند تا مثال دیگه بهتون بزنم. حالا شما فرض بکنید که رفتید یک شیت کوینی خریدید یا یک ارز دیگه ای خریدید، ریپل خریدید، اتریوم خریدید، توی $2,000 اتریوم خریدید و اتریوم شده $500. حالا باز هم میخواید برید توی این جمع، وارد میشید. من که از اول بهت گفته بودم این بازار ارزش سرمایه گذاری نداره، دیدی آخرش هم سوختید، دیدی آخرش هم سرمایه‌ات از بین رفت. من که میدونستم، چند دفعه بهت گفته بودم که این کارو نکن و هزار تا حرفی که میتونه زده بشه. یه دونه از این حرفا هم اگر تو اون جمع زده بشه برای شما کافیه تا از نظر ذهنی به هم بریزید و دیگه نتونید کار بکنید و تصمیم‌های بد بگیرید. حالا فکر بکنید که شما مثلا یه کالایی رو خریدید، یه جنسی رو خریدید، حالا تو ترید مد نظرم هستش، منظورمه. شما فکر میکنید که مثلا رفتید طلا خریدید یا یک معامله پوزیشن باز روی اونس جهانی طلا دارید، بعد یه فردی میاد توی اونجا میگه فلانی پوزیشنتو ببندا، من خبر موثق دارم، ترامپ بهم زنگ زده، از بالا بهم خبر رسیده که طلا قراره بریزه. حال شما رو بد میکنه، استرس میگید آی بودو هم تریدم ببندم یا دستکاری بکنم. پس از اینجور قبیل صحبت ها رو میشه زیاد کرد. مقصود کلام من اینه که شما چه بهتر که کسی از شما چیزی ندونه و وقتی که میرید توی اون جمع ذهنتون باز باشه، مثل بقیه افرادی که تو اون جمع هستن، از اون لحظه لذت ببرید و هر دو طرف صحبت ها هستش. یعنی اگر یک فردی باز بدون اکانت پراپ دارید، حالا شما فرض بکنید که من یه اکانت پراپ 50 کایی گرفتم، 100 کایی گرفتم و اینو مثلا به پسرخاله خودم گفتم یا به یکی از اقوام من گفتم و شبم قراره با هم دیگه بریم ببینیم. یه دفعه وسط مهمونی میگه آقا مبارک باشه، سرتیفیکیت ایشون اومده، اکانت فلان گرفته، حالا باید بیای به همه جواب بدی. یا بدتر از اون، یکی تو اونجا میگه بیا من انقدر بهت میدم، هر پوزیشنی گرفتی به منم بگو. یا بدتر از همه اینا، اگر کسی بدون شما مثلا دارید فلان ترید میکنید ساعت مشخصی، هر روز تو اون تایم بهتون زنگ میزنن، الان چیکار کردی؟ زنگ میزنن میگن که الان پوزیشن تو چه وضعیته؟ آره من فلان پوزیشن رو گرفتم، الان تو سودم، الان تو ضررم. هزار تا اتفاقی که احتمالاً اگر کار کرده باشید و تو این فضا باشید براتون آشناه و تازه یه مقدار شاید براتون پیش بیاد که پس ضررهای من به خاطر این بود، پس ضررهایی که من میکردم، عدم تمرکزی که من داشتم به خاطر این بود. نمیتونید حدس بزنید که چقدر ذهن میتونه توی عملکرد شما تأثیر بذاره. نمیتونید حدس بزنید که چقدر افکار شما تأثیرگذار روی رفتار شما و خیلی این میزان بالاییه. به خاطر اینه که من این دوره رو که طراحی کردم
دارم به موضوعاتی میپردازم که شاید هیچ موقع دیده نشده، ولی من تریدری که زندگی کردم این شغل رو میدونم که ته ته تهش استراتژی معاملاتی هست. شما به چت جی پی تی هم اگر بگی که استراتژی معاملاتی موفق به من بساز و بده، یه 4 خط مینویسه بهت میده، تموم میشه میره. یا اینکه سبکای معاملاتی تا دلتون بخواد هست. الان آی سی تی هست، اسمارت مانی هست، آر تی ام هست، عرض تقاضا سپلای دیمند هست و هزاران سبک هست. ولی چرا البروکس میتونه اونو اجرا بکنه ولی من نمیتونم اجرا بکنم؟ چرا همین سبکو یکی دیگه داره انجامش میده، داره سود میگیره، ولی مثلا یکی دیگه نمیتونه انجامش بده؟ دقیقاً به خاطر همین دیتیلیه که دارم در موردش صحبت میکنم و این دیتیلیه که مهم هستش. وگرنه ته دوره قطع به یقین من بانکی بهتون معرفی میکنم که تا آخر عمرتون اگر بخواید توش بچرخید استراتژیات تموم نمیشه. و مهم اینه که اون شخصیت تریدر درست ساخته بشه و بلد باشه، یکی باشه بهش بگه که این حرفا جاش اینجا نیست، این کارا رو باید بکنی، یه چیزی هست به نام چارت نشینی باید اینجوری مهارش بکنی، یه چیزی هست به نام حریم شخصی ترید باید اینجوری باش رفتار بکنی. یه ذره جلوتر متوجه میشیم که ترید رو شما نمیتونی به عنوان شغل اولت انتخاب بکنی و یه جرقه‌ای تو ذهنت شاید با این ویدیوها با این دوره بهت بخوره که مگه همچین چیزی رو ما داریم که ترید نمیتونه منبع درآمد من باشه؟ و براشون دلیل میارم، یعنی نظرات شخصی خودم رو میگم، اگر اشتباه میکنم معذرت میخوام، ولی چیزی که تجربهش کردم رو دارم خدمتتون میگم. من ماها هفته ها ضرر کردم و بعدش متوجه شدم این ماها هفته ها ضرر کردن به خاطر این بوده که همکار بغلی من که تو محل کاری که هممون تریدر بودیم، هممون ترید میکردیم و فضای ترید بود، اون میدونست من دارم مثلا یورو ترید میکنم و فقط موقع نهار یه سوال از من میپرسید که امروز چقدر سود گرفتی. من تو کل روز داشتم به اون فکر میکردم که الان قراره مثلا امروز فلانی از من این سوالو بپرسه. این خیلی کار بدیه، این خیلی تریدر رو تحت فشار میذاره. اگر یه خاطری از آقای ایف بهتون بگم، این مصاحبهش برای عید امسال بود. آقای ایف میانه عید امسال نوروز 1404 یک جلسه ای رو با یک ایرانی انتشار داد که به یه سری سوالا پاسخ داد و خیلی جالب بود. من این ویدیو از ایشون رو دیدم که خیلی از حرفایی که میزد رو من هم تجربه کردم و تو دورم سالهای سال دارم تدریسش میکنم. این بود که میگفت من تو اکانت شخصی خودم هر روز سود میگرفتم و با یک کمپانی جدیدن قرارداد بستم ولی نتونستم حساب کمپانی و حساب شرکت رو باش کار بکنم. یه روز، 2 روز، 3 روز، 4 روز. میگفت هر روزی که میگذشت من داشتم همون کار رو توی اکانت شخصیم انجام میدادم و سود میکردم، ولی توی اکانت شرکت این کار رو نمیتونستم اجرا بکنم. مصاحبه‌ای که آقای ایف انجام میده، یکی از بزرگترین تریدرهای دنیا، و میگفت که هر باری که رئیس شرکت از من میپرسید که امروز موقعیتی نداشتی، تو جواب بهش میگفته نه، در حالی که تو اکانت شخصی خودش چندین ترید موفق داشته. ببینید این قضایا ثابت شده، هم من تجربهش کردم، هم همونجور که خدمتتون گفتم برای تک تک این اسلاید هایی که درست شده من تجربه دارم. یعنی میتونم ساعت ها صحبت بکنم فراتر از این ویدیویی که داره ضبط میشه. یعنی من میتونم در مورد با چارت نشینی 10 قسمت صحبت بکنم. من میتونم در خصوص با دیسیپلین، تأثیر دیسیپلین روی ترید 10 ساعت میتونم صحبت بکنم، میتونم 10 جلسه صحبت بکنم، بیشتر هم میتونم صحبت بکنم، چون مهمه و شغلی که ما داریم بایستی درش یه سری چیزها روشن بشه، بایستی یه سری چیزها در موردش صحبت بشه و بدون جامعه تریدری که همچین قضایایی وجود داره قرار نیست من در مورد با موارد شخصیم صحبت بکنم. این انتظار ایجاد میکنه. وقتی من میام میگم که دارم با سرمایه $10,000 ماهیانه
$500 در میارم، شاید از روی دلسوزی یکی بیاد بگه که آقا من مثلا انقدر پول بیکار دارم، این برای چه میدونم گذران زندگی منه، تو که داری میزنی برای تو هم که فرقی نمیکنه، بیا اینم بگیر، این میزان سرمایه رو بگیر که منم یه آب باریکه‌ای داشته باشم، یه کار خیر بکن. ببینید همین موضوعات باعث میشه که تریدر نه تنها نمیتونه ترید خودش رو انجام بده، بلکه اگر اون سرمایه اتفاق براش بیفته 1-2 سال از فضای ترید هم خارج بشه. من مقصود کلامم اینه، من هم تجربه اکانت های سنگین کپی ترید رو به خاطر شرکت و به خاطر فضاهایی که توش بودم داشتم و هم این که معذرت میخوام تجربه های خوبی داشتم طی این سالها. به خاطر تجربه هایی که داشتم اتفاقای خیلی بزرگی رو دیدم و نوت برداری کردم. یه سری جاها فهمیدم که با این کارها میتونه باعث پسرفت من بشه، پس خیلی چرا خاموش میتونم به فعالیت خودم ادامه بدم. یه نکته ای رو من اینجا بگم، اگر میبینید در طول دوره من استیتمنتی از خودم نشون میدم یا در اینستاگرام یا در فضاهای مجازی مثل پروفایل مای فیکسبوک خودم، این دلیلش این هستش که فردی که داره این ویدیوها رو میبینه، فردی که دانشجوی من هستش، حق داره بدونه که اصلا این فردی که داره به من این نکات رو میگه خودش یه استیتمنت معاملاتی داره، خودش این کار هست. من به خاطر شغلم، به خاطر فعالیت اجتماعی که دارم انجام میدم که قسمتش تدریس بازارهای مالیه، یه قسمتیش تحلیله، یه قسمتیش سرمایه پذیری مشاوره مالیه و فعالیت‌های دیگه‌ای که دارم انجام میدم، موظف هستم که تو کارنامه معاملاتی خودم، تو کارنامه حالا اون پروفایلی که دارم، اون قسمت استیتمنت رو داشته باشم. و اینجا بهتون بگم که من همیشه خدا از وقتی که یادم میاد تا به الان اگر 40 تا اکانت داشته باشم یه دونش رو پابلیک میکنم، بقیهش پرایوته. تازه اونی هم که پابلیک هستش همیشه همه چیش قفله و اگر نیاز باشه پابلیکش میکنم. و اصلا خود من هم دوست ندارم به صورت عمومی در مورد با پراپ هایی که دارم صحبت بکنم، در مورد با ارزم به حضورتون که لایسنس هایی که گرفتم صحبت بکنم. من چند تا اکانت پراپ لایسنس دارم و از شرکت های مختلف این رو دارم، ولی اصلا کمتر تا حالا در موردش صحبت کردم. ولی به خاطر فضای کاریم، به خاطر اینکه بالاخره عزیزان دوست دارن بدونن که بالاخره من خودم هم اینجوری هم، من دوست دارم اگر یک سخنرانی داره صحبت میکنه، یک فردی داره صحبت میکنه، ببینم چه تجربیاتی داشته، مثلا تونسته 2 ماه ترید بکنه، 3 ماه ترید بکنه، استیتمنت 2 ساله داره و ببینم که واقعا این صحبتایی که میکنه تو اجرا هم کاری کرده. به خاطر این من یه سری کارا رو انجام میدم، ولی بقیهش همه چی پرایوت هستش و در مورد صحبت نمی کنم یا ازش تفره میرم. در مورد با موضوع بعدی فکر میکنم باید توی ویدیو بعدی صحبت بکنیم، چون این ویدیو یه مقدار سنگین شد و اجازه بدید همین جا این قسمت رو تموم بکنیم. امیدوارم که این قسمت هم براتون خروجیایی رو داشته باشه. به هیچ عنوان سرسری نگیرید و سبک نشمرید صحبتایی که میشه و از من بپذیرید که دقیقا همین صحبتایی که میشه بزرگترین اشتباهات و بزرگترین مشکلات تریدرها هستش توی اجرا. و از قدیم الایام احتمالا شنیدین که اگر میخواید یه کاری موفق بشه در موردش صحبت نکنید و بازگو نکنید. شاید یکی از مسائلی که باعث میشه شما نتونید بعد از بازگو کردن اون موضوع به هدف برسید انتظاریه که از بقیه روی شما اعمال میشه و شما اون بار مسئولیت رو میفهمید و متوجهش میشید. من توی ویدیویی در مورد با این موضوع به صورت علمی گوش کردم، یه پادکستی بود، یه جایی بود که میگفتن که شما وقتی که میخواید یه کاری رو انجام بدید
مثلا بذارید من یک موردی رو بگم. من به طور مثال میخوام یه اکانت کپی ترید بزنم و 100 تا یوزر بهش وصل بشن. وقتی اینو میرم به یک فردی میگم، اون حسه، اون آدرنالینه، اون چیزی که تو بدن من باعث خوشحالی میشه وقتی که به اون هدف میرسم، در زمانی که دارم صحبت میکنم ترشح میشه و بدن دیگه نیازی نداره به اون هدف برسه تا اون لذت رو بچشه. یعنی شما دارید زودتر از موعد اون جایزه رو به خودتون میدید و بدن و سیستم بدن انقدر هوشمند هستش که دیگه شاید اون تلاشی که باید بکنه رو نمیکنه تا به هدف برسه و فقط اتفاقی که میفته شما در مورد با هدفتون هی صحبت میکنید و هی صحبت میکنید و هی صحبت میکنید، همش میشه حرف بدون اینکه هیچ عملی اتفاق بیفته. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. پرسید و پربرکت باشید. روز بخیر.